به نام خداوند بخشنده مهربان. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، برنامه نامه ها از ناحیه ها و اصلاح نیت شماره 350 را امروز تقدیم می نماییم. امیدواریم از این برنامه آنچه که باید بفهمید و معلومات گیرید معلومات را حاصل خواهید کرد. در گذاشتن لایک ها، نوشتن نامه با اصلاح بودن را هرگز فراموش نسازید. این بیننده گرامی 350مین برنامه نامه ها از ناحیه ها است که در این روزهای بهاری تهیه و تقدیم شما می گردد. برنامه نامه ها از ناحیه ها از برنامه های پسندیده شماست که سال سوم است نشر و پخش می شود. مؤلف این برنامه خود شما هموطنان عزیز هستید. فعلا درباره این برنامه زیاد سخن نمی کنیم، فقط همین را گفتنیم که این برنامه با نشر و پخش نامه های شما تا به امروز رسالت و بار یک رسانه مستقل را خالصانه و از تحت دل اجرا و کشیده ایستاده است. در این نوبت برنامه از شهر نو، وحدت، غفوروف، تاشکند و دوشنبه نامه ها داریم. در نامه رسیده از شهر نو درباره رئیس جماعت که یک خانم بوده و مثل سایر منصبداران سطح محلی حکومت رحمانوف زمین و انشاءات را به خود و نزدیکانش خصوصی کرده و معرکه دعوت عسکری را به منبع درآمد تبدیل داده است سخن می رود. در نامه وحدت هم عیناً همین مسئله فروش زمین از طرف رئیس جماعت در میان گذاشته شده است. این رئیس جماعت باشد زمین قبرستان را به تقا اندرش فروخته است. نامه مؤلفی تاشکندی یک مسئله مبرم روز، رشوت و پاراسیتانی کارمندانی مرزبانی و گمرکی تاجیکستان را مطرح کرده است. این نفر میگوید که به حیث یک تاجیک ازبکستان از این رفتاری هم ملتان خود در گذرگاه مرزی ریگر زیر بار خجالت ماند. یک مهاجر هموطن ما از شهر یکاترینبورگ روسیه درباره گولیا گلچهره میلیکووا نوشته است. بله، این همان گولیایی است که ما درباره وی چند روزی پیش یک مقاله و برنامه علاهده تقدیمتان نموده بودیم. از دوشنبه یک نامه جالبی را این بار در برنامه جای دادیم. مؤلف یک قیاس جالب در مورد شخصیت‌های شناخته و مشهور تاجیکستان کرده است. از شهر غفوروف درباره رئیس پیشینه این شهر نصرت الله سلیم زاده و مشکلاتی به میراث مانده وی نوشته است. نامه اول ما از شهر نو است. قبل از دیدن برنامه بیننده گرامی در گذاشتن لایک ها کوتاهی نکنید. هر لایک گذاشته شما سبب دعوت و رسیدن این برنامه به افرادی ناآگاه دیگر است. السلام علیکم برادر محمد اقبال. من برادر شهر نوی شما با پرول ریگری 1 هستم. برادر، امیدوارم که خوب و سلامت باشید. اینجا میخواهم درباره رئیس جماعت باغستان ناحیه شهر نو یک معلومات دهم. رئیس جماعت برنا رحیم و نام دارد. این زن نمیدونم با کدام سبب از شوهرش جدا شد. شوهرش چی گناهیش را قپید و از روسیه آمده طلاقش را داده باز پس گشت و به روسیه رفت. این رئیس جماعت خود زاده همین جماعت باغستان بوده. در همین جا در یک عائله کمبغل کلان شده بود، لیکن از روزی که در حکومت به کار درآمد شروع به مکیدن خون مردم کرد. این رئیس در جماعت چی زمینی که به قبض کرد صاحبی کرد، کتابخانه و زمین آن و تیرخانه را که در صحن مکتب بود و مکتب بچگان نگاه بین و کبودیزار و گلکاری میکردن صاحبی کرد. در زمینی بین مکتب و کتابخانه مکتب با همراهی دادرش برای دادرش یک کاتج 2 آشیانه برداشت. زمین تیرخانه که در رو بر روی مکتب قرار داشت در مقابل همین خانه ساختگیشان بود که آن را هم صاحبی کرده برای پدرش خانه ساخته داد. حالا که پدرش هم خانه زمینی در نزد مکتبی کهنه دارد، هم خانه سکسی در کوچه بنام چیخوف. پدرش یک پنسیونر، زنش از دنیا گذشتگی، 2 خانه دارد. با 3م خانه را چیکار میکرده باشد؟ ای خدایا! حالا آن که در جماعت زیادن عائله هایی که در یک حوله یک چند عائله با فرزندان زیاد زندگی میکنند، اما این رئیس باشد فقط برای پدر پنسیونرش 3 خانه و زمین را صاحبی کرده است. بالای این همه برای خودش یک خانه که از خفای بینای اداره جماعت شوهرش خریده بود و در نزدش یک پلاشتکه کلان داشت. آن زمین را هم صاحبی کرده با نام کارخانه دوزندگی گویا ساخت. 2 آشیانه و در دیواری بیرونش یک پلاکت زده کارخانه دوزندگی نویست و خلاص. حالا باشد در این 2 آشیانه زندگی دارد. و بالای این قدر بایگری باز از نفرانی که بچه اشان به سین عسکری رسیده از پول کلان می ستاند. یک شاگرد دارد از همسایه قشلاق با نام بختیار. خانه های بچه های به سین عسکری رسیده
بختیار را این رئیس رایی کرده از هر یک خانه 5000 سومانی جمع کرده میگیرد. وقتی این بختیار را میگوییم ای مرد یک کمتر انصاف کن، بختیار به زنش قسم میخورد که انصاف کرا رئیس ماندگی است. از این پول با من 1500 سومانش میرسد تمام. 3500 سومانیش را رئیس میگیرد. لیکن رئیس آشکار میگوید که من جواب میگویم اگر پول دهی بچه‌ت را یگان کس غم نمیدهد. اما وقتی بچه های مردم را از وینکمت آمده قپیخته به خدمت بردند، صاحبان فرزندان به خدمت بردگی من از برنا رحیم و آماده گفتند که تو جواب میگویم گفتی کنی فرزندان ما رئیسه، یعنی انا همین برنا رحیم و در جواب شتایی کرده میگوید که التماس در یگان جا نام من را نگیرید که به من پول دادید، من لوبای پوتیون بچه‌هاتون را میبیارم. لیکن تا حال از آدمانی که پول گرفتگی از 4 نفر خدمت دارند نه فرزندایشان را برگرداند و نه 5000 سومانی که جمع کرده بود گرفته دوباره با آنها برنداد. در جماعت باغستان مردم از دست این زنی شطاح دروغگوی بوز به داد آمدگی‌اند، لیکن این حرامخور خونی مادری و خونی زنی در وجودش نمانده است. برادر محمد اقبال اگر باور میکنی یا نه خدا خودش دیده ایستاده است. از پیش از تگی روی رئیسه برنا رحیم و نگاه کنی که موی تنت میخیزد، خیال میکنی که در روی یگان مرده نگاه داری. از حق مردم خوری و حرام خوری در رویش نور نمانده است این زن را. برادر این نامه مرا در برنامه نامه ها از ناحیه ها جای کنید. بگذار به گوش رحمان و فرستد و بداند که کارگرانی که در سر این ملت راهبر گفته مسئول میماند به چه خیلی جنایت ها دست میزنند و چگونه خون مردم را میمکند. و در آخر با این رئیس برنا رحیم و گفتنی هستم که خون مردم را کمتر مک. این مراتب فحشگی هایت را هم فاش میکنم. باقی ها علاقه محرمانه و رابطه های غیر اخلاقی در جماعت داره. خوب برای ما دیگر آن علاقه های محرمانش مهم و لازم نیست، ولی هر چی جنایت برای خون مردم را خوردن دارد نویسید. ما همه آن چیزی که ظلم به ملت می شود، حق حلال مردم را میخورند، مردم بچه های مردم را پدستوید میکنند، اینهایش را برای ما نویسید. برای ما ان همین ها مهم هستند. آنچون میکند دیگر به گور قیامتش وابسته است و خداوند خودش بهتر میداند که چی کار با اینها کند. نامه دیگری ما از وحدت. سلام علیکم برادر محمد اقبال، از شهر وحدت می نویسم. کوتاه گپ قصه از این قرار است. عالم زید رئیس دهه کافرنیان در شهر وحدت با تقا اندرش حاجی برهان قربانوف، کسی که تقا گفته میگردد، این رئیس عالم زمینی قبرستان را فروخته است. زمینی 3 متر و 30 متر درازی گرفته است. چند سال پیش حاجی برهان درخت میشنند، اما مردم درخت ها را میکنند و میپرتاید. حاجی با مردم میگوید که این درخت ها را هم تو شنوندم، اما پنهان میکند که زمین را خریده است که مردم از بالای عالم دعوا نکنند. همین عالم زید وای باعثی پد و دید شدن عالم نشود. چند روز پیش یعنی تاریخ 2 اپریل سال 2026 یک نفر زیارت قبرستان می رود. منظره تماما دیگر را می بیند. یک وجب ماندگی تا قبر نزدیکانش فوندامنت ریختگی و سری سیمنت بلاک زدگی. قبرستان را سیام کم کند و در گروپ های واتساپی دی همه پرتوید. امروز از سحر رازباری همین مسئله بود. رئیس با ایشان حاجی رازباری مردم دیگه را در گروپ گوش میکند ولی چیزی نمی نویسد، گپ نمی زند. امروز در نماز عصر در مسجد محله کافرنیان رازباری کلان بود. مردم میگویند که ایشان حاجی بکنه زبارش قبرستان مردم بوده. باز از طرف فرما زمین پشت فرما را گرفته است. 3 متر بر و 30 متر پریمیر ندرازی زمین فرما. به نقل همصحبت ما خود فرما را هم با چند شناسش رئیس محله فروخته است. از این پیشتر زمینی برای مسجد را فروخته بود و این وعده که مسجد را داکومنت میکنیم با این پول از این پیشتر باشد میدانچه فوتبال بازی مکتب دیه را هم فروخته بود. حتی زمین ها لبی دریا را تا درون دریا این رئیس فروخته است. مردم دعوا و طلب برای گردی همایی دارند تا زباری ساخته حاجی برهان را چپک کنند. حادثه های دیگر هم شده بود که شاهد این حادثه ها حاجی ویسدین می باشد. مولای محله بسیار آدم خوب بود. سالهای 2018 وقتی برای فرزندانش زمین خانه اش را ترکه میکند، یک بچه‌اش بی‌رحم میماند چون که تغری نمیگیرد با بچه دیگرش. بعد مولای قبرستان زمین میخرد به عوض آن که سالهای 2010 2013 با مکتب کامپیوتر خریده بود است. و آدم‌ها را دعوت کرده است که برای چی فروختند زمین قبرستان کهنه را. میرزا شریف و عین‌الدین شاهد همان پیرگوار آن وقت بودند که گفتیم سال 2018 شده بود. آن وقت این مولا برای رئیس پیشنه جماعت بسیار کمک و کارهای
خوب برای محله کرده بودند. آن وقت گویا گفته باشد که همین زمین قبرستان را با ملا بدهمش تا برای محله راه سازد، اما با جای برای محله راه ساختن راست درون خانه بچه‌اش را راه ساخته است. گویا این ملا کامپیوتر برای مکتب و جماعت تحفه کرده است. رئیس جماعت، رئیس کمیته زمین و دیگرها در آنجا گفتند که همین خلق خبر است، ما باید ملا را کمک کنیم. این همان حاجی وحیدالدین است که در فود سیتی مسکو مشهور است و تشکیل کننده در کارهای ساختمانی کافرنیان است و از مردم مجبوری پول خیریه میگیرد. این من از مهاجرها و کسانی که در مهاجرت قرار دارند. خب معلومات زیادی دیگری هست، اما فعلا تا اینجا اکتفا میکنیم و اگر معلومات بیشتر دیگری هم رسید نامه مخصوص و علاحده در این قضیه خواهیم کرد، اما معلومات بیشتر نیاز داریم. خب نامه دیگری ما از تاشکند. سلام علیکم برادر عزیز محمد اقبال، من از شهر تاشکند عضو مرکز ملی فرهنگی تاجیکانی ازبکستان هستم. خداوند شما را در حفظ و حمایت خود نگه دارد. من همچون تاجیک زبان برنامه‌های شما را با دقت تماشا میکنم و بسیار در تعجب هستم که چرا آدمان اینقدر خوش آمدگوی باشند. وای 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 کرده است. من نزدیکی به دوشنبه به ناحیه رودکی سفر کرده بودم. باور کنید در سرحد با ازبکستان تا سرحد تاجیکستان در مدت 15 دقیقه گذشتیم و با سرحد تاجیکستان رسیدیم. در گذرگاه یا دیدوانگاه سرحدی تاجیکستان مرا همین قدر عذاب دادند که خواستم از همان گذرگاه پس بگردم. 1.5 ساعت وقتم را گرفتند به یگان سبب. در آخر گفتند که یکی نیمچی بته بره. من فکر میکردم که اینجا هم رنگ ازبکستان و در همه جا کامراها در نظارت است، اما آنها رنگ گدایان بودند. سرحدچیان تاجیک گفتند که 150 سومانی گسترخ میکنی یا اینکه نقد 100 سومانی به خادمان گمرک میدی. من که برای دیدن برادری هم خدمتم رهسپار بودم مجبور شدم. آنها از من 100,000 سوم پول ازبکی گرفتند، بعد اجازت گذشتن دادند. رفته برادر را دیده پگاهی برگشتم. باز در سرحد تاجیکستان 1.5 ساعت به یگان اساس مرا معطل کردند. خدا من انصافشان دهد، معامله اشان ناخوش است. باور کنید خود را کی و چی حسابند نفهمیدم. برای همین آنچه شما در برنامه‌هایتان میگوید همش 100% حق است. خداوند شما را نگهبان باشد. دعای مسافر و مهاجر مستجاب می شود. سلامت باشید. باور کنید شرم کنید نخواد که یک شهروند ازبکستان ببینید عضو مرکز ملی فرهنگی تاجیکان ازبکستان یعنی به همین وضعیت دچار شود. باور کنید نمیدونم این سرحدبانای تاجیک به چه مصیبت ملت و مردم را گرفتار کردند. دیگر واقعا دهشت است. خوب اصلا اینها برادر گرامی ما پوزش می‌خواهیم، ولی خوب مبارزه باید برد تا اینکه چنین غارتگران را ریشه‌کن سازیم. نامه دیگری ما از یکاترینبورگ. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادر محمد اقبال. الله برای این همه زحمت‌هایی که می‌کشید برای غمخواری کردن در حق مردم تاجیک از شما راضی باشد. سلامت باشید برادر. اللهم آمین. من در نسبت آنهایی که به قدر زحمت‌هایتان نمی‌رسند و نسبت شما هر گونه سخن‌های پس و بلندی که به شأن شما نیست نفرت دارم. اینها تهمت آشکارا است و خودشان هم می‌دانند. الله به اعمال همه ما شاهد است. بله برادر. در یک نوشته اصلاح درباره گولیا در یکاترینبورگ گفته بود گولیا که صدها نفر را فریب داده پولهایشان را با وعده‌های بردرو گرفته بود. در حقیقت حالا گولیا دستگیر شده و نسبت به تفتیشات ادامه دارد. مفتشان روسیه معین کردند که گولیا را زیاده از 200 میلیون روبل از مردم آن گرفته است، ولی 80% مردم جبردیده حالا عریضه کردگی هستند. خب چون که بسیاری آنها حجت ندارند تا که برای پولهایشان مراجعت کنند. من وقتی میگویم که گولیا 200 میلیون روبل مردم را فریب کرده گرفته است، این بافته نیست، این اساس دارد. باورم کنید گولیا را حالا با تاجیکستان روان نکردند. در بازداشت در سیزای یکاترینبورگ و پروندهش را مفتشان دیده ایستادند. گفتند که تفتیشات تا اولهای ماه می دوام میکند و گولیا در این مدت با قرار سود باید در بازداشتگاه یکاترینبورگ بماند. فعلا 2 کودکش در تربیت شوهر سیومش است، اما مفتشان روسیه کوشش دارند که به خانه یا مادرش دهند یا که بعد اعدام به تربیه دولت سپارند. خوب دیگر نهایت دزدی و غارت همین است دیگر. نامه دیگر از دوشنبه. سلام علیکم برادر محمد اقبال. یک ساکن سالمند شهر دوشنبه هستم. سینم از 70 بالا است. برنامه‌های شما را تماشا میکنم، سایتتون را میخوانم. راستی گپ بجز از نوشته‌های سایت اصلاح دیگر چیزی میخواندگی هم نمانده است. من درباره یک مسئله نوشتن میخواهم. من طی 34 سال ریاست امام علی رحمانوف یگان نامناسب پیدا نکردم که بگویم انا این افتخار ما در زمان استقلالیت است. مثلا نه لایق، نه بازار، نه مومن قناعت، نه گل رخسار دیگری پیدا نشد. مثلا نه آسیمی، نه اسحاقی، نه سعدی نیسا حکیم و نه صاحب تبر و دیگر پیدا نشد. امروز پرزیدنت اکادمی علم ها یک نفری است که حتی زنش شاید درست نشناسدش، باز او را دیسیرنت
دستی دزدیش را رو کرد. عبدالجبار رحمانوی کولک خشخار کبود اکادمیک شرمندگی بیش از این نمی شود. نه ظفر نازمی داریم و نه جورابک مرادوف و نه آدینه حاشمی. خلاص جای این گونه شخصیت های مشهور و معروف تاجیک که نه فقط در وطن در تمام دنیا میشناختند، نام های مشهور و معروف امروزه عبارتند از رستم نرکمن، مراد تلخ، حسن اشکمبه، تخمینه کلیوپاترا، آزاده چمپیونکا، اسماعیل پینگوینگی دست به خیرم میگویند، چوپیکو، محبلای نامرد باشم و زنده باشم، شمسولای فراز، جمالدین چارفایزه، عزیزمای گزیت خانک که همگی با عائله رحمانوف تعلق دارند و هر کدام یک دزد و جنایتکاری گذراند. اکا نامی دختر اخیران فراموش که فرزانه را امروز عنوان گرفته است. من خاطر باید فرزانه را فراموش نکنی، فرزانه را علاوه کن در کار. با این وضع حال رحمانوف باز از شکوفایی وطن و آبادی وطن گپ میزنند. ای شرمت باد رحمانوف و این دولت و دولت داری. واقعا ملت عزیزم یک کم دقت دهید. حالا در تاجیکستان کی معروف داریم غیر عائله رحمانوف؟ وقتی من سمیکا میگم بعضیات میگه چرا سمیکا میگی؟ آخه غیر سمیکا کی است معروف دیگر؟ غیر حسن، غیر اسماعیل، غیر مراد، غیر شمسالله، غیر رخشانه، غیر آزاده، تخمینه کی دیگر معروف در کشور؟ همین عائله دیگر. خلاص دیگر. پس یعنی که دستاوردهای بزرگ رحمانوف همین عائله‌اش است، نه یگان کسی دیگر. من خاطر واقعا این پیرمردی خیرت درست گفته است. 100% با شما راضیم. نامه دیگری ما از غفوروف. سلام علیکم برادر محمد اقبال، از باباجان غفوروف می نویسیم. ما چندین جایها شکایت کردیم. چند روز پیش رادیوی آزادی درباره مشکلات ما یک مقاله خوب چاپ کرد. آنجا ما با نام و نسب برآمد نمودیم. نصرت الله سلیمزاده دنغرگی 2 سال در شهر ما رئیس بود و ما را به یک وضعیت پیچیده و مشکل باقی گذاشت که درباره آن می رود که ما را مجبور کرده ایستادند که خانه و در و زمین هایمان را ترک کرده به دیگر جا بکشیم، چون که محله و کوچه ما را با یک دامساز برای ساختمان دام سلیمزاده نصرت الله فروخته است. این دامساز گفته است که برای نصرت الله سلیمزاده $200,000 برای اجازت دام در محله ما رشوه داده است و سند ساختمان دام را گرفته است. باز گفته است که اگر لازم شود سود و پرکرار و رئیس نوی غفوروف را هم پول داده میخرم. خوب شاید پول داده همه را خرد، شک و شبهه نداریم. اما این نصرت الله سلیمزاده یک بیگانه سایکلدی آمد بود. 2 سال ایستاد، همه را حرام و پلید و بدتر کرد و اینجا فقط برای پول آمده بود. چرا باید از دنغره به غفوروف رئیس شده آید؟ حاضر ما رنج امضا و قرار او را کشیده ایستادیم. چنانه در اصلاح با خبر شدیم این سلیمزاده حالا در ناحیه رودکی کار را بدتر کرده ایستاده است. ما در حیرت هستیم که چرا این حکومت کثیف 10,000 هکتار زمین کشاورزی و حاصلده را فروخته ایستاده است. در آینده برای حتی آبشکاری زمین نمیابیم. حالا صدها محل و دهات در سراسر قلمرو کشور پیدا شده است که تماما غیر قانونی و سند ندارند. اینها در محل فرمای مرغ، فرمای گاو، گرش‌ها و غیرها ساخته شدند و صدها هکتار را فرا میگیرند، اما سند نیست. در زمین‌های واحدهای کشاورزی، در دامنه کوه‌ها، در شفت همواری رود و کانال‌ها، این همه برای آینده خود این مردم خطر جدی دارد. برادر محمد اقبال، از این جایی که ما را میخیزانند قریب 200 عائله زندگی خود را پیش میبرد، اما نصرت الله سلیمزاده رئیس سابق ناحیه ما سال گذشته همه این قطعه ها را به نام یک نفر کمال روزیف گذرانده است و این نفر در جای خانه و زمین های ما دام میساخته است. مگر در دیگر جای شهر غفوروف جای برای ساختمان دام وجود نداشت که باید ما را خیزانند؟ خوب دیگر این از حکومت رحمانوف سلیمزاده. بیننده گرامی، در واقع اصلاح درباره نصرت الله سلیمزاده زیاد نوشته است و برنامه کرده است که شما شاهدید. حالا هم یک مطلب را که یک کاربر سامانه اصلاح آورده است اینجا می آوریم. بعد نوشته های اصلاح و برنامه های افشا کننده آن درباره سلیمزاده نصرت الله رئیس ناحیه رودکی. سلیمزاده فقط کوشش میکند که خود را با مردم نشان دهد و گوید که کار کرده ایستاده است. دامسازهایی که در وقت رئیس پیشینه عبدالغفار حکمت الله زاده قرار ساختمان بناهای بلند آشیانه را گرفته بودند، اکنون حالا از دست سلیمزاده نصرت الله خون گریسته ایستادند. سلیمزاده فرمان داده است که همش استاپ مونینو پیش ما فریادشون کنین. دامسازها چند تاش گفتم که مدیره حرامخوری کاتبه سلیمزاده یک صفحه های از نام رئیس میموند که ای او در نسازیم دام خوبتره. سلیمزاده گفته است اکو خیلی مرا سیاه کردن هیچی ای دستشون نامد.
برای همین بیارین حق مرا بتین، برین آرام دام سوزین. آن دام هایی که بچه حرامی سلیم زاده در دوشنبه در طرف زرنیسار ساخته است همش اورینی هستند. پیشتر در جای آن دام ها طربخانه با نام تاج عمل میکرد که آن را سلیم زاده در وقت وزیر تندرستی بودنش ساخته بود. نصرت الله سلیم زاده طربخانه تاج را از سوم بودجه دولت که برای تعمیر بیمارخانه ها با وزارت تندرستی جدا شده بود ساخته بود. خوب دیگر همین است نهایت دزدی. همه دزدی های اینها را ما پیدا میکنیم، ولی باز هم رحمانوف به اینها مقام میدهد. چرا؟ چون که خودش دزد است. رحمانوف کارش میمون بازی، کارش دزدی، کارش غارت همین است دیگر. خب تا وقتی که رحمانوف در قدرت است، این ظالم ها و این دزدها این ملت و مردم را آزار و اذیت میدهند. بله بیننده گرامی، در گذاشتن لایک ها و انتشار این برنامه ما را همراهی نمایید. هر چی میبینید به اصلاح نویسید. با امید پیروزی و رسیدن حق به حقدار با شما بود محمد اقبال صدرالدین. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.